درود و مهر به همه شما همراهان و عزیزان در چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، حالی خوب، لبی خندون و دلی شاد داشته باشی و امروز آرامش سهم بزرگی توی زندگی داشته باشه و همه چی طبق پیش بینیات پیش بره، به شرط اینکه خیرت درش نهفته باشه. چند ثانیه سکوت میکنم تا تمرکز کنی، تجسم کنی، تخیل کنی، تصور کنی هر آنچه که در تمنای به دست آوردنش هستی. خب اگر آماده ای بریم سراغ پیام امروز، پیام 431 از لسان غیب حافظ شیرازی، تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ امروز چه پیامی برامون داره. میگه لبش میبوسم و در میکشم می، به آب زندگانی برده ام پی. شیرین حافظ میگه این بیتو، میگه وقتی لب معشوقو میبوسه انگار داره خودش رو با شراب عشق سیراب میکنه، یه جور حس سرخوشی و مستی که فقط از عشق واقعی برمیاد و داره تجربه میکنه و داره بیانش میکنه. میگه با همین بوسه انگار به آب حیات دست پیدا کرده، یه حس زنده بودن، یک آرامش عمیق. دیدی وقتی اون چیزی رو که میخوای به دستش میاری دیگه نه به قبلش فکر میکنی، نه به سختی آینده فکر میکنی و اون عشق واقعی، اون کسی رو که دوستش داری وقتی باهاش وقت میگذرونی میبینی اصلا متوجه گذشته زمان نمیشی. از چنین عشق واقعی داره صحبت میکنه، از چنین میل و ملالی، از این تمنایی که به اون دلبرش داره برای من و تو داره میگه. در واقع میگه عشق میتونه آدمو قبراق نگه داره، دنیا رو رنگی کنه، طوری که آدم حواسش از تمام غم و غصه ها پرت بشه. بده جام می و از جم مکن یاد، که میداند که جم کی بود و کی کی. حافظ میگه یه جام شراب بده و درگیر حرفای قدیمی و تاریخ شاه و این گذشته ها و این صحبت ها نباش. کی جمشید بوده، کی کیقباد بوده، اصلا گذشته دیگه مهم نیست، الانو بچسب. بابا ببین اون موقع حافظ چقدر هوشیار بوده. صحبت هایی که امروز ما میکنیم و راجبش میایم به این مسائل میپردازیم که ذهنو در گذشته نگه ندار، ترس آینده رو با خودت امروز یدک نکش. اون روز حافظ داشته میگفته، میگه بهتره که روی همین لحظه تمرکز کنیم، خوش باشیم و از حال خوبمون لذت ببریم. بزن در پرده چنگ ای ماه مطرب، رگش بخراش تا بخروشم از وی. حافظ رو میکنه به مطرب، میگه ساز دل منو کوک و آروم کن. این ماه مطرب، خب معنی مطرب که میتونیم اون کسی که با ساز موسیقی مینوازه، ولی بعضی موقع این ماه مطرب دیدی خودت یه لحظه به خودت میای، خودت مچ خودتو میگیری، خودت میخوای خودتو آروم کنی، میگی بابا ولش کن، بی خیال دنیا، بذار این لحظه رو بچسبم. خیلی مواقع انسان هوشیار، انسان خردمند، انسانی که در لحظه بلده یک نظر کنه و به اون آفریدگار پروردگار خودش وصل بشه توی سختی ها. سختی هر چیزی میتونه باشه. سختی که ما ازش اینجا داریم صحبت میکنیم اون سختی نیستش که الان یک نفر توی یک شرایط جنگی، توی یک شرایط خیلی سخت
عجیب غریبی بخوایم در نظر بگیریم. یک فکر کوچیک از گذشته میتونه لحظه من و تو رو خراب کنه. یک جمله از یک عزیزی، از یک فردی که توی زندگیمون اصلا مهره مهمی هم هستش، یه ناملایمت میتونه من و تو رو واسه چند ساعت ببره تو فکر و خیال، ببره تو رنجش، ببره تو حسادت، ببره تو هزار تا نقص دیگه. و این میاد میگه ای ماه مطرب، یعنی اون من هوشیار، بیا و تو این لحظه بذار حال دلمون خوش باشه. و انگار که میخواد این صدا و این موسیقی طوری باشه که خودش هم بتونه باهاش همگام و هماهنگ باهاش آواز سر بده. در واقع پیام اینه که میگه بعضی چیزها رو فقط باید حس کرد، باید لمسش کرد، نه با فکر و نه با هیچ کلمه هم نمیشه توصیفش کرد. و این زمانی رخ میده و خوبه در زمانی رخ بده که تو اون حال بدی فکری، تو اون اشتغال فکریه هستی. چو چشم مست را مخمور مگذار، به یاد لعلش ای ساقی بده می. رو میکنه به ساقی، میگه عاشق و مست و دلباخته رو رها نکن. درست مثل چشمای خمارآلوده معشوق، یاد لبای سرخ و جذابش بیفت. یه جام باده بده تا حال عاشق سرمست حفظ بشه، تو اون شرایط خوشی باقی بمونه. یه جور داره میگه که عشق و مستی واقعی باید همراه با حس خوب باشه. نمیشه که حالت بد باشه بعد بخوای مست میم باشی. میگه این با اون جور در نمیاد. و اینو یادمون میاره که بعضی لحظه ها و احساس ها رو باید کامل تجربه کرد و نمیتونی ازش به سادگی بگذری. بریم یه نگاهی به تاریخچه‌اش بندازیم، بعد بیایم سراغ پیام کلیش. اگر بخوام یه نگاهی به این تاریخچه غزل 431 داشته باشیم، مشخصه که مال دوران جوونی حافظه که ذهنش کاملا درگیر فکرهای عاشقونه و یار بوده. حافظ با بوسیدن لب یار و نوشیدن شراب به یه حس زندگی و حیات جاودانه دست پیدا کرده. بعدش هم میگه نمیتونه درباره راز معشوق با کسی حرف بزنه و نمیتونه کسی رو با اون ببینه، که این نشون دهنده اون غیرت و انحصار طلبی عشقیه که حافظ به معشوق داشته. اما اگر دنبال یک نشونه ای هستی، دنبال یک پیامی هستی که امروز مهمون من هستی توی این کانال، باید بهت بگم که سرگذشتت از بقیه بهتر یا بدتر نیست. مراقب کارهایی که داری انجام میدی باش. دوستانت و اطرافیانت رو بررسی کن و به حرف اون کسایی که میدونی بهت علاقه واقعی دارن گوش بده، علی رغم این که شاید حتی گوش دادن سخت باشه. هیچ شخصی رو من ندیدم که بگه من انسان نصیحت پذیری هستم، به خدا که خودم نیستم. ولی بعضی موقع میبینی که باید تن بدیم به شنیدن صحبت‌های کسی که میدونیم به همون علاقه‌منده و دوستمون داره، مثل عشق مادر به فرزندش. نصیحت مادرها رو دیدی دیگه چقدر کلیه، چقدر بعضی موقع شنیدنش سخته. حالا کار ندارم با خوب یا بدش، ولی باید بشنوی، علی رغم این که حتی اگر همون لحظه توان انجام دادنشو نداشته باشی. نیتی که در سر داری قابل اجراست، یعنی اون چیزی که براش داری وقت میذاری، هدفت هست، جای نگرانی نداره، شدنیه. ولی صبر و شکیبایی رو از دست نده. میتونی یه سری بزنی به جاهایی که فکر میکنه باعث این میشه که بتونی با خودت یک خلوتی داشته باشی. معمولاً توی پیاده روی این اتفاق میفته، معمولاً تنهایی وقت بذار، یه سری به یک طبیعت بزن، با خودت تنها باش و با خودت زمزمه کن و مرور کن توی افکارت کارهای پیش رو. گله و شکایت هیچ دردی رو درمون نمیکنه، بلکه مشکلات رو سخت‌تر میکنه. پس بهتر خودتو به قضا و قدر بسپاری، نه اینکه بخوای ول کنی، نه اینکه بخوای
مسئولیت پذیر نباشی، بلکه بلد باشی سهم و نقش تو انجام بدی، نتیجه رو بسپاری. طرف میگه خب دیگه حالا ما میسپاریم الهی به امید تو، هر چی شد. نه قربونت، این نیستش. تو باید اون تلاش خودتو انجام بدی، باید اون وظیفه‌ای که نسبت به اون مسئولیت داری رو انجام بدی، نتیجهشو بذاری کنار، صد خودتو بذاری، دیگه نگران نباشی چی میشه، چون هر چی بشه خیر تو درش نهفته است. پیام میخواد بگه که بعضی چیزا رو باید تجربه کنی تا بتونی ازش لذت ببری، نه اینکه بخوای به کسی توضیح بدی یا کسی به توضیح بده. وقتی من فراز توی این چنل، توی این کانال، توی این زمانی که داری اینو میشنوی میام صحبت از سپردن میکنم، تا انجامش ندی نمیتونی اون تجربه‌ای که شاید خودم کسب کردم نسبت بهش رو بتونی ازش لذت ببری، بتونی درکش کنی، بتونی با گوشت و پوست و استخونت نسبت بهش یک تجربه جدید بسازی. زندگی کلاً به دست آوردن نیست، زندگی لذت بردن از اون مسیر رسیدنه. عشق واقعی یعنی وقتی با تمام وجود حسش میکنی، هر لحظهشو بتونی لمس کنی و بذاری همون احساس، همون سرخوشی توی بیشتر اوقات زندگی با تو باشه. زندگی پر از سختیه، زندگی پر از لحظات ناخوشه، زندگی پر از شکسته، اما اگر اون دید و نگرش رو نسبت به زندگی عوض کنی، اون معنای جدیدی برای خودت بسازی از زندگی، اون وقته که دیگه تو میتونی از تمام شکست ها هم برای خودت یک قصه بسازی، یک قصه خوشایند بسازی، یک قصه همراه با تجربه بسازی. پس پیام امروز داره نوید اینو میده که قراره به یک حس جاودانگی و زندگی واقعی دست پیدا کنی. پس نذار کسی یا چیزی جلوی این تجربه و این حال خوبتو بگیره. زندگی کوتاهه، عشق رو با تمام وجودت حس کن، لحظه هاشو نگه دار و بذار هر لحظه ازش یک انرژی تازه برات بیاد. و این بود پیام امروز. امیدوارم که فارغ از هر نیتی که داشتی این پیام بتونه دریچه افکارتو باز کنه نسبت به معنای زندگی. معنایی که دارم ازش صحبت میکنم خیلی مهمه. توی کانال دیگه خودم که مربوط به فعالیت خودم میشه تحت عنوان فراز اسکیلز، یک اپیزود فکر میکنم چند روز هست، 2-3 روزی هستش که آپلودش کردم اونجا، تحت عنوان معنای زندگی، از سری پادکست های توسعه فردیه. چقدر خوبه که لینکشو این پایین قرار میدم، حتما یه سری بزن اون اپیزود، شاید اون پازل تکمیل کننده این پیام امروز بوده باشه. این که اصلا معنای زندگی چیه، این که چجوری، چقدر راحت من و تو میتونیم بریم توی سوشال میدیا، توی اینستاگرام دیگران رو ببینیم و ناخودآگاه توی یک گودالی به اسم مقایسه گیر کنیم و نتونیم ازش بیایم بیرون، توی تله انتظار گیر کنیم، توی تله مقایسه کردن گیر کنیم و حس ناکافی بودن بکنیم. چقدر خوبه که اون اپیزود گوش بدی تا بهت کمک کنه که معنای زندگی خودتو پیدا کنی. یه دعای کوچیک میکنم و از حضورت مرخص میشم. پروردگارا، مرا به بزرگی چیزهایی که داده‌ای آگاه کن، تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را بر هم نزنند. پروردگارا، اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پوینده باشی و پایدار.